المللی می شود این ارث خمینی. آرام و قراره همه کف به هم خود، بیداری اسلامی دنیا که رقم خود. با ما سخن از جنگ مگو ما که نمردیم، ما پاسختان را به دم تیغ سپردیم. از منطق ما حذف شده واژه تسلیم، در شام و عراق و یمن آماده جنگی، در شام عراق و یمن آماده جنگی. بر ابر حاصل گبابیل ببارد، هر قلب تل‌آویو که سجیل ببارد. فردا که دم حیدری از کعبه برآید، فردا که دم حیدری از کعبه برآید. دوران معاوی صفتها به سر آید. این پرچم شیعه است که بر قله دنیا، هر کس علی دم بزند هموطن ما. یا حیدر کرا زند نقش به زودی، یا حیدر کرا زند نقش به زودی، یا حیدر کرا زند نقش به زودی. بر پرچم سبز عربستان سعودی، بر پرچم سبز عربستان سعودی. حیدر